سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیزم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایو ترید هاب خیلی خوش اومدین. من میلاد سرافراز هستم، معامله‌گر بازارهای مالی فارکس CFD. توی این کانال اتفاقات و چالش‌های واقعی ترید، نکات فنی، تحلیل و بررسی مارکت و همچنین لایو تریدهای روزانه هم باهاتون به اشتراک میذارم. اگه از این محتوا خوشتون میاد لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. امروز 5 فوریه 2026 هست و طبق روال کارمون میخوایم بریم که لایو ترید امروز رو انجام بدیم. من تحلیل بررسیمو انجام دادم روی نمودار، بریم یه نگاهی بهش بندازیم و نقاط مشخص شده رو بررسی بکنیم و بریم کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشین. خب عرضم به خدمت شما که توی چارت روزانمون خدمتتون عرض شود که امروز بازار یه حالت به صورت رنج باز شد و الان میبینیم که نقطه اوپن روز قبل رو شکسته به سمت پایین و احتمال داره که کف روز قبل رو ببینه. حضورتون عرض شود که من فعلا توی روزانه همین برام کافی هست. یعنی دیروز یه صعودی داشت و به سقف این رنجی که چند هفته است توش گیر کرده رسید، اما باز هم نتونست که اینجا رو بشکنه و ردش بکنه و دوباره نزول کرد. من احتمال میدم که دیگه الان دوباره بخواد نزول بکنه و تو تایم 4 ساعته میبینید که دقیقا همون رنجی که مشخص کرده بودیم دیروز رسید بهش و اما نتونست بشکنتش. یه نوکی بهش زد، میبینید یه نوکی بهش زد و دوباره ریخت و الان احتمال داره که بخواد بیاد این کف رو ببینه. این کف توی 4 ساعت خیلی مهم هستش که نقدینگی زیرش هست. احتمال داره که اگر بخواد بره بالا بیاد اینجا رو ببینه و بره، ولی باز باید خدمتتون عرض شود که ببینیم که بازار میخواد چیکار بکنه. توی تایم 1 ساعتمون هم من این لگ آخری رو مشخص کردم که الان البته این لگ رو شکوند و اینجا میبینید یه دونه FVG ساخته که تقریبا توی 50% این لگ هستش که میتونه نقطه مهمی باشه. اگر بخواد صعود بکنه اینجا میتونه دوباره یک ریزشی داشته باشه و نقطه مهمی که داره این کف هست که میبینید این FVG بوده که تا 50% این FVG رو دیروز زده و صعود کرده بوده که احتمال داره که بخواد بیاد کامل این FVG رو پر بکنه. توی تایم 15 دقیقه هم امروز دیدین که توی این کانال بود، یعنی نزولش توی رنجی بوده که توی این کانال بوده، این کانال رو شکونده رفته بالا و اما دوباره برگشته توش و به کفش تقریبا یک عکس العملی نشون داده و میتونه که الان یه حرکتی باز به سمت بالا به این FVG که اینجا داره بره و اینجا یه نقطه خیلی مهم نقدینگی خیلی مهمی هستش. هم عددیه که یه عدد مهمی حساب میشه و همین که همپوشانی داره با این مووینگ اوریج تایم 15 دقیقه مون. در صورت میریم تایم 5 دقیقه خودمون که من مشخص کردم نقاط مهم رو. این همون نقطه‌ای هستش که نقدینگی بالاش هست و بالاش هم FVG داره و خیلی نقطه مهمی میتونه باشه که اگر بشکنتش احتمال داره دیگه تا این بالا تا سقف بره، چون اینجا نقدینگی هستش که یه این بالانسی تشکیل داده که هنوز به تعادل نرسیده و احتمال داره که بخواد برسونه خودشو و این نقدینگی های اینجا رو برداره. در هر صورت من اینجا یه آپدیتی میکنم. الان این لگ برای ما مهمه، این لگ به خاطر اینکه باعث BOS شده و شکست تشکیل داده و این سقف خیلی برای ما مهمه. اینجا میتونه یک نقطه‌ای باشه که عکس العمل بده دیگه، یعنی ممکنه بخواد بیاد اینجا، اگر نتونه بشکنتش با سرعت میتونه بیاد که این کف رو بگیره از نظر من، ولی اگه بشکنتش که میتونه بره سقف رو ببینه. حالا باید دید که چجوری میشه. البته اخبار امروز، اخبار مدعیان
بیکاری بوده، ادعاهای بیکاری بوده که به ضرر دلار بوده و قطعا این اخبار ادعای بیکاری میتونه به ضرر داو جونز هم باشه و میتونه که باعث ریزشش بشه، که حالا باید دید که چه عکس العملی میخواد نشون بده بازار. هم حدوداً 4 دقیقه دیگه بازار باز میشه و اینکه منتظر میمونیم که ببینیم چی کار میخواد بکنه. خب بریم بررسی بکنیم تو این فرصت معامله دیروز رو که این معامله خیلی خوب بود که ما طبق پلن خیلی قشنگ وقتی بازار باز شد این سقف شکسته شد و ما آنان وارد پوزیشن شدیم و خیلی قشنگ تیپی 2 ما رو داد و گفته بودم که تا تیپی 3 مون احتمالا میرسه. بله رسید و بعدش ریزش کرد. حالا اگه ندیدین ویدیو رو من میذارم، ویدیوی معامله دیروز رو که بتونید نگاه بکنید و استفاده بکنید. خب بازار خیلی تمایل به ریزش داره، باید دید که چجوری میخواد عکس العمل نشون بده. بله حدوداً 50 ثانیه دیگه بازار بورس امریکا باز میشه و میتونیم کارمون رو شروع بکنیم، ببینیم که چیکار میخواد بکنه. 5 4 3 2 1. من یه معامله فروش باز میکنم اینجا و فعلا میذارم تیپی 3 تا 1 دقیقه من پر بشه. بله خیلی سریع اومد. بله و باید دید که اینجا میخواد چیکار بکنه. من یه معامله خرید باز میکنم. خیلی خطرناکه این کار، ولی ریسکشو به جون خریدم دیگه. میتونه از همینجا خیلی پرسرعت دوباره. من فعلا اینجا میذارم تا 1 دقیقه ببینم که احتمال داره که بخواد بیاد دوباره بزنه. اینجا نوسان بدیه، من یه ذره عجله کردم، خیلی نوسان شدیده. من این آخرین معامله امروز من هست که میگیرم. خیلی پرسرعت بود و من یه مقدار عجولانه رفتم. به حضورتون عرض شود که باید دید دیگه چی کار میخواد بکنه. بخاطر نوسانات واقعا
نوسانهای شدیدیه. 32 من دارم میارمش پایین تر که 1 دقیقه منو خراب نکنه. ببینیم که آخرین معامله ما به کجا میرسه. خیلی سریع دوباره رفت بالا و این از اون روزا بود دیگه. این دیگه معامله آخر من هست و ترمز دستی من کشیده خواهد شد. بسیار نوسان بالاه، بسیار بسیار بالاه. ببینیم که این کندل چطور بسته میشه. خیلی پرقدرته. من میدونستم که خیلی سرعت بازار بالا هست و خواستم که از بازار جا نمونم، برای همین خیلی پرسرعت 2 معامله‌ام رو انجام دادم. در اینجور موقع‌ها یه مقدار باید صبوری کرد دیگه. من صبوری نکردم متاسفانه و منجر به این شد که من خدمتتون عرض شود که 2 معامله ضررده داشته باشم تا ببینیم که این معامله به سرانجامش چه می شود. اینجا معلومه که اوردر دارن خریدارها و اوردر خرید زیاد بوده اینجا. امیدوارم که به این کف حداقل برسه. و بله احتمالاً میخواد که استاپ ما رو بزنه. خیلی پرقدرته و میریم برای تاچ شدن استاپ دیگه. یه موقع هم اینجوری میشه دیگه و استاپ ما خورد و امروز معاملاتمون عجیب و حضورتون عرض شود که 3 معامله ضررده داشتیم. الان دیگه طلا هم بباره از بازار من ورود نمی کنم و حضورتون عرض شود که خیلی نوسان کرد رو همین نقطه دیگه. من یه مقدار بابت معامله دوم عجله کردم. معامله اول طبق پلنم بود، معامله کلا طبق پلن بود ولی عجولانه بود. یه مقدار میتونستم که یه ذره صبوری بکنم که ببینم اصلا میخواد چیکار کنه، تکلیفش روشن بشه. حداقل یه معامله ضرر مشکلی نداره، بعد از یه معامله ضرر باید استوب کرد. اینم تجربه یه دیگه. دقیقاً این تجربه هاییه که میتونه سودها رو دچار چالش بکنه دیگه. مثلا ما دیروز و پیروز این هفته رو کلا سوده بودیم ولی الان دقیقاً همه رو صاف کردیم، انگار که اصلا سود نکردیم. در هر صورت اون لحظه مارکت دیگه که آدم بتونه خودشو کنترل بکنه. این نوسان شدید قلقلک میده دیگه آدمو، ذهن آدمو قلقلک میده که ورود کن، الان دست میره، الان دست میره و کنترل کردن اینا یه مقدار کار میبره، اما درست میشه و ما موفق میشیم که این حساب رو پاس بکنیم. ولی باید ضررهامون رو کوچیک نگه داریم. امروز 3 ضرر شد و من دیگه سریع چارت رو میبندم که اصلا دیگه نخوام ببینم که فکر کنم یه فرصت دیگه هست الان بازی معامله دیگه، نه، چون اصلا نوسان داره، قشنگ گول میزنه دیگه، از اون بازارایی که گول میزنه. و اینکه ببینید الان اومد استاپ منو زد و داره میریزه، ولی همچنان بازم تو این رنج خیلی خطرناکه دیگه ورود. و من دیگه امروز رو تعطیل میکنم تا فردا ببینیم که چه اتفاقی میفته. بله این هم از معاملات امروزمون. اون احساسات دخیل شد و یه ذره
این بازار نوسانش گول میزنه آدمو دیگه. یه روز آدم اونجوری انقدر راحت میتونه مثل دیروز با یه معامله خیلی قشنگ معاملاتمون رو جمع میکنیم، یه روز هم اینجوری این نوسانه ذهن منو قلقلک داد دیگه که جانمونی الان یهو با سرعت میره که بعضی موقع‌ها داو جونز وقتی بازار باز میشه انقدر این بالا پایین میکنه، تمام استاپا رو میزنه و بعد حرکتش رو شروع میکنه که باید یه مقدار صبوری کرد. ولی اشکال نداره، ما همچنان ادامه میدیم و ایشالله که این حساب رو پاسش میکنیم تا ببینیم که این چالش ها رو چجوری میشه رفع کرد دیگه. این ویدیوها دقیقاً برای همین موارد هست که به این چالش ها که میخوریم چیکار کنیم، همین که بتونیم مدیریت بکنیم. اشکال نداره ببینید تو وسط کار، وسط بازار آدم دوچار این اتفاقات میشه، اجتناب ناپذیره. بعضی اوقات حرفه‌ایاش هم انسانیم دیگه، این اتفاق میفته. ولی این که سریع دیگه جمعش بکنی، برای خودت یه حد مرزی بذاری که دیگه کلا بیای کنار، این خودش یک موفقیته. و اینکه وگرنه اشتباهات همه میشه تجربه دیگه، از همین تجربیات میتونیم استفاده بکنیم برای پیشرفتمون. و اینکه خیلی ممنون که همراه من بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و اینکه ما امروز با پذیرش ضرر کارمون رو تمام کردیم. تا یک لایف ترید دیگه و یک روز دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.